که روایت داره نزل القرآن به ایاکی اعنی و اسمعی یا جاره، که به فارسی میگن در میزنن دیوار بشنوه. این را قرآن فرموده و ان لم تفعل فما بلغت رسالته، نه اینکه احتمال داره که پیغمبر صلی الله علیه و آله عمل نکنن. اینو برای منافقین گفتن که منافقین فردا نگن چرا اینجور گفتی، بگه خدا اینجور فرموده، یعنی خدا تأکید کرده. نه عرض کردم برای دیگران گفته شده، از باب همین که روایت داره ایاک اعنی و اسمعی یا جاره، یعنی مقصود خود پیغمبر نیستن، از این مقصود اون لازمشه که اون منافقین اشکال نکنن به پیغمبر.